بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. عصر همه دوستان بخیر. انشالله که حال همگی خوب باشه. آخرین بحث فصل اول مربوط به استقرای ریاضی هستش. پس آخرین بحث فصل اول استقرای ریاضیه که یه روشی هست برای اثبات انواع خاصی از گزاره‌های ریاضی که در اون یه خاصیت برای حالا یا تمامی اعداد صحیح یا اعداد صحیح مثبت با شروع از یک نقطه خاصی برقرار باشه. در این استقرای ریاضی ما اول ثابت میکنیم که برقراری گزاره برای یه سری تصاویر میاد و میره. برای منم مشکل داره هنوز آقای داووده. امیدوارم که هرچی که هست حل بشه. خب در استقرای ریاضی اول برقراری گزاره اول ثابت می شود. پس گزاره اول رو باید ثابت بکنیم. حالا این گزاره اول بسته به این که اون خاصیت ما از چه عددی شروع می شود این رو باید ثابت بکنیم. بعد ثابت میکنیم که اگر یکی از گزاره ها درست باشد اینو بهش میگن فرض استقرا. با این کاری نداریم، این درسته، نیاز به اثبات نداره. ما ثابت میکنیم اگر این یکی از گزاره ها درست باشه گزاره بعدی هم درست است. در حقیقت کار ما به این 3 تا گام خلاصه میشه. فرض کنید که کلیت کار اینطوری هستش که یک نردبانی هستش که تا بی‌نهایت شما میخواهید ثابت کنید که میتونید تا بی‌نهایت پله بالا برید. خب یا حالا تا تا پله از این رو بالا برید. گام هایی که در استقرای ریاضی طی میشه اینطوریه که در گام اول رو با پی 1 نشون میدیم، بهش میگیم پایه استقرا. باید ثابت بکنید که روی پله اول میتونید وایسید. پس این رو باید ثابت بکنید که روی پله اول میتونید وایسید. در گام بعدی شما میایید فرض میکنید که اگر رو پله کام هستید میتونید یکی بالاتر برید. یعنی چی؟ یعنی شما فرض میکنید که روی پله کام هستید. پس این نیاز به اثبات نداره، کار خاصی قرار نیست بکنید، این فقط فرض هستش. فرض میکنید رو پله کامید، ثابت میکنید میتونید یه پله بالاتر برید. یعنی اینو بهش میگن، این مرحله رو بهش میگن حکم استقرا. این رو باید ثابت بکنید که یک پله بالاتر میتونید برید. پس این مرحله هم نیاز به اثبات کردن داره. اگر این 3 مرحله رو ثابت کنید شما ثابت کردید که میتونید حالا مثلا به تعداد این پله از این نردبونتون بالاتر برید. اینطوریه که خب شما ثابت کردید که رو پله 1 میتونید وایسید. این رو دیگه ثابت کردید. از پله 1 به 2 آیا میتونید برید؟ آره خب ثابت کردید که هر جا باشید یکی بالاتر میتونید برید. از 2 به 3 آیا میتونید برید؟ دوباره شما ثابت کردید هر جا باشید یکی بالاتر میتونید برید و همین روند رو ادامه بدید. پس کلیت کار به این شکل هستش. این 3 تا مرحله هستش. در مرحله اول پایه استقرا باید ثابت بشه. پس اینجا ثابت نیاز به اثبات داره. یک مرحله کاملا ساده‌ای با جایگذاری اولین نقطه شروع معمولا به دست میاد. حالا ممکنه که اون نقطه شروع n برابر 0 1 باشد یا حالا اینکه در مسئله گفته باشه که بالاخره n از یه آی بزرگتر مساویه. اینجا باید ثابت بشه. مرحله دوم فرض استقراست. این نیاز به اثبات ندارد، فقط فرض را می نویسیم. پس مرحله دوم رو ثابت نخواهیم کرد، فقط این رو می نویسیم و این درسته، نیاز به ثابت نداره. این نیاز به اثبات داره، این نیاز نداره. در نهایت حکم استقرا که باید ثابت بشه. پس حکم استقرا هم باید به ازای n برابر k به اضافه 1 ثابت بشه. این مرحله هم نیاز به اثبات دارد. مرحله اول و آخر پی 1 و k به اضافه 1 نیاز به اثبات داره، ولی پی k درسته، فرض مسئله هست. در این مرحله کار خاصی ما نمی کنیم.
خب اینطوری هستش نحوه اثبات. مثلا فرض کنید گفته که مجموع n عدد صحیح با شروع از 0 برابر با 1/2 n در n به اضافه 1 باشه، یا همون به ما بگه سیگما آی از 0 تا n برابر باشه با n در n به اضافه 1/2. پس ما میایم اون 3 تا مرحله رو میخوایم با استقرار ریاضی این رو ثابت بکنیم. 3 تا مرحله رو میخوایم پیاده بکنیم. مرحله اول با پی 1 نشون دادیم پایه استقرار است. قرار شد برای نقطه شروع این رو ثابت بکنیم. گفته شروع از کجاست؟ شروع از 0. حالا فرق نمیکنه، اگر هم اینجا بود میگفتیم آی برابر 0. پس اینو باید برای 0 شروع بکنیم. مجموع 0 جمله یعنی خب همون 0 دیگه برابر هستش با 1/2 به جای n بذارید 0. 1/2 0 در 0 به اضافه 1 که میشه همون 0. طرف اول 0، طرف دوم هم 0. پس این برقراره. این مرحله اول معمولا به همین شکله، یعنی با یک جایگذاری خیلی ساده اثبات میشه و نیاز به اثبات خاصی نداره. معمولا مرحله اول به همین شکله. میریم سراغ مرحله دوم. گفتیم با پی کا نشون میدیم فرض استقرار. خب فرض استقرار فرض میکنیم که به ازای کا اون مسئله‌مون برقراره. الان فرض میکنیم که مجموع به ازای n بذارید کا، مجموع کا عدد صحیح برابر باشه با کا در کا به اضافه 1/2. یعنی ما شروع بکنیم 0 رو با 1 2 3 4 5 6 همینطوری بیاید کا منهای 1 کا، اینا رو اگر با هم جمع بکنیم برابر هستش با 1/2 کا در کا به اضافه 1/2. حالا یا به این فرم فرق نمیکنه. پس این فرض ما هستش، بهش میگیم فرض استقرار. این درسته، نیاز به اثبات نداره، این فرض استقرار تموم شد و رفت. میریم سراغ حکم استقرار که با پی کا به اضافه 1 نشون میدیم. باید ثابت بکنیم که این فرضی که ما اینجا انجام دادیم به ازای کا به اضافه 1 هم برقراره. یعنی مجموع کا به اضافه 1 جمله برابر هستش با به جای این کا هم بنویسید کا به اضافه 1. خب مجموع کا به اضافه 1 جمله منظور 0 1 2 3 تا میاد کا منهای 1 کا به اضافه 1 برابر هست با طرف دوم. حالا به جای این کاها شما بنویسید کا به اضافه 1، چون میخوایم به ازای کا به اضافه 1 این رو ثابت بکنیم. فقط حواسمون هست دیگه اینجا مثلا این چند جمله ای که ننوشته، مثلا 2 تا جمله آخر رو من از اینجا بخوام بنویسم، این هم برای اختصار ننوشته این رو 0 1 2 3 همینطوری رفته مثلا تا کا منهای 1. بعد مثلا جمله بعدی چیه؟ جمله بعدی کا هستش. بعد جمله بعدی چیه؟ جمله بعدی همین کا به اضافه 1. این ولی خب به اختصار معمولا اینطوری نوشته میشه دیگه. خب اینجا هم که کا به اضافه 1 به اضافه 1 میشه همون کا به اضافه 2. این رو باید اثبات بکنیم. این نیاز به اثبات داره. برای اینکه اثبات بکنیم این طرف اول رو ما انتخاب میکنیم، میخوایم ثابت بکنیم که برابر طرف دوم. باید از طرف اول برسیم به طرف دوم. خب این طرف اول رو انتخاب کردیم، مجموع کا به اضافه 1 جمله که خب گفتم مثلا جمله قبل از کا به اضافه 1 کا، جمله قبل از اون کا منهای 1. این مجموع کا جمله رو جدا می نویسیم به اضافه کا به اضافه 1. چرا جدا می نویسیم؟ چون میخوایم از فرض استقرار استفاده کنیم. مجموع کا جمله اینجا گفتیم 0 تا کا اگه با هم جمع بشه میشه 1/2 کا در کا به اضافه 1. پس به جای این همون می نویسیم 1/2 کا در کا به اضافه 1. این جمله هم که خودش رو می نویسیم. حالا این دقیقا مثل این میمونه که مثلا نوشته باشه مثلا نوشته باشه 1/2 کا ضرب داره، حالا یک کا به اضافه 1 جمله اول داره، مثلا فرض کنید بشه x به اضافه دوباره x. خب ما میتونیم وقتی که این کا به اضافه 1 در این جمله هست و در جمله بعد از این هم هست، میتونیم از یه دونه کا به اضافه 1 بیایم فاکتور بگیریم به طور معادل. مثلا اینجا من میخواستم از
یه دونه ایکسش فاکتور بگیرم، خب از جمله اول 1/2 کا باقی میمونه به اضافه از جمله دوم هم که 1 باقی میمونه. این هم همینه دیگه، از کا به اضافه 1 که فاکتور بگیرم اینجا 1/2 کا باقی میمونه، اینجا هم که 1 باقی میمونه. حالا این برای اینکه دقیقا برسه به این فرم دوم، اینجا در داخل پرانتز هم از یه دونه 1/2 فاکتور میگیرم که دقیقا برسه به طرف دوم. پس طرف اول رو برداشتیم، رسیدیم به طرف دوم، پس میگیم حکم استقرا برقراره. یعنی ما این پایه رو ثابت کردیم، فرض رو داریم، حکم رو هم ثابت کردیم رو پله اول میتونیم وایسیم، فرض کردیم رو پله کاومیم، ثابت کردیم که میتونیم به پله بعدی بریم. پس این گزاره میتونه به ازای انتهای دلخواه ادامه پیدا بکنه. به این ترتیب میتونیم بگیم که در حقیقت ما حکم مسئله رو ثابت کردیم. فرض کردیم رو پله کاومیم، ثابت کردیم که میتونیم به پله بعدی بریم. پس این گزاره میتونه به ازای انتهای دلخواه ادامه پیدا بکنه. به این ترتیب میتونیم بگیم که در حقیقت ما حکم مسئله رو ثابت کردیم. خب حالا هر کدوم از مراحل که سوال هست، مشکل هست، بگید تا من توضیح بدم. ببینید قسمت اثبات از اولش که خیلی آسونه آقای عباس آبادی، فقط کافیه که به ازای اون نقطه شروع اینو ثابت کنید. و وقتی گفته شروع از صفره، شما ثابت کنید به ازای مجموع صفر جمله برابر صفره. خب طرف اول که صفره، طرف دوم هم به جای انها صفر بذارید میشه صفر. طرف اول و دوم با هم برقراره. حالا مرحله بعدی پی کا هست، باید ثابت بکنید که فرض بکنید که به ازای پی کا برقرار، به ازای کا برقراره، یعنی مجموع کا جمله برابر کا در کا به اضافه 1. خب مجموع کا جمله منظور 0 1 2 تا کا دیگه. مثلا شما فرض کنید مجموع 5 جمله میشه 0 به اضافه 1 به اضافه 2 به اضافه 3 به اضافه 4 به اضافه 5. این میشه مجموع 5 تا جمله. الان مجموع کا جمله میشه 0 تا کا برابر با 1/2 کا در کا به اضافه 1. درسته این فرض. بعد میگیم خب حالا به ازای کا به اضافه 1 باید ثابت بکنیم. مجموع کا به اضافه 1 جمله برابر هستش با، به جای این کاها باید بذاریم این دفعه کا به اضافه 1. به جای این کاها باید بذاریم کا به اضافه 1 که بشه 1/2 کا به اضافه 1 در کا به اضافه 2. حالا این رو ما باید ثابت کنیم. برای اینکه ثابت کنیم طرف اول رو برمی‌داریم، برسیم به طرف دوم. طرف اول رو که برداشتیم، خب کا تا جمله اولش رو از فرض استقرا فقط جایگذاری میکنیم، چون برابره. به جای این مجموع می نویسیم 1/2 کا در کا به اضافه 1. مرحله بعدی فقط هیچی، یه دونه فاکتور گرفتیم از کا به اضافه 1 دیگه. کجاش اینقدر خیلی آسون، خیلی سخت شده برات آقای عباس آبادی؟ این یه تیکه که مجموع کا جمله است، از فرض استقرا مقدارش رو جایگذاری میکنیم.
مرحله بعدی هم فقط یه فاکتور ساده است، مثل این مرحله میمونه، معادله، مثل همینجاست. از کا به اضافه یک، کا به اضافه یک همین تو این جمله است هم توی این جمله است. پس از یکی از اینها فاکتور میگیریم. جمله اول باقی میمونه یک دوم کا، جمله دوم هم که یکه، همین. ماشین حساب لازم نداره درس ما که آقای سفریان. دوست داری ماشین حسابم بیار، ولی خب لازم نیست که. اینجا الان ماشین حسابو تو این اثبات میخوای چیکار کنی؟ نه لازم نیست آقای سفریان. نه بابا، اوپن بوک تموم شد دورش دیگه، مال دوره امتحان مجازی بود. یا این مثال هم دوباره گفته با استفاده از استقرای ریاضی ما میخوایم ثابت کنیم که 3 ضرب در 1 به اضافه 3 ضرب در 2 3 ضرب در 3 3 ضرب در 4 3 ضرب در 5 همینطوری تا 3 ضرب در n اگه با هم جمع بشن میشه 3 تا n2 به اضافه n دوم. پس اون 3 تا مرحله رو میریم. پایه استقرا از کجا شروع شده؟ گفته n عضو n، ما میدونیم مجموعه اعداد طبیعی هست 1 2 3 تا الی آخر. نقطه شروع ما پس یکه. باید اول ثابت بکنیم که وقتی n یکه تساوی برقراره. خب وقتی n یکه فقط 3 ضرب در 1 از طرف اول باقی مونه، طرف دوم هم به جای n ها 1 بذارید. 3 تا 1 به توان 2 به اضافه 1 دوم. خب این دوتا با هم برابرن، پس پایه استقرا ثابت میشه. میگم این مرحله اول معمولا با یک جایگذاری ساده اثبات میشه. مرحله دوم فرض میکنیم به ازای کا جمله برقرار باشه. خب به جای اینها کا می نویسیم دیگه. 3 ضرب در 1 تا 3 ضرب در کا برابر هستش با 3 تا کا 2 به اضافه کا دوم. این درسته، این ثابت شده هستش. در مرحله آخر حکم رو باید اثبات بکنیم. به ازای کا به اضافه 1. خب به جای کاها بنویسید کا به اضافه 1. به ازای این کا هم کا به اضافه 1. به ازای این کا هم کا به اضافه 1. این رو باید ولی ثابت بکنیم. حالا این عبارت رو اول ثابت کرده، ساده تر کرده طرف دوم رو. گفته خب این کا به اضافه 1، اینم کا به اضافه 1. از یکی از کا به اضافه 1 ها فاکتور بگیریم. طرف اول این جمله یه دونه کا به اضافه 1 میمونه، این جمله هم 1 باقی میمونه که میشه همون کا به اضافه 2. حالا دوباره این طرف اول رو ور میداره. خب میگه که این به این شکل توالی 3 ضرب در 1 3 ضرب در 2 3 ضرب در 3 3 ضرب در 4 تا میره 3 ضرب در کا به اضافه 1. حالا مثلا دو سه تا جمله قبل از این رو بخوایم بنویسیم، این 3 ضرب در کا به اضافه 1 جمله قبلش 3 ضرب در کا بوده، جمله قبلترش 3 ضرب در کا منهای 1 بوده. به این فرم بوده در حقیقت که خلاصه نویسی کرده و همینطوری رفته تا 3 ضرب در 1. پس میاد این مجموعه این از 3 ضرب در 1 تا 3 ضرب در کا رو دقیقا مثل مثال قبلی جدا میگیره. چرا؟ چون میخواد از فرض استقرا استفاده کنه. میگه خب 3 به اضافه 6 به اضافه 9 تا 3 کا همون میشه 3 تا کا 2 به اضافه کا دوم. اینو میاره به جای این عبارت اینو مینویسه به اضافه حالا 3 تا کا به اضافه 1. اینجا دوباره کا 2 به اضافه کا از یه دونه کا فاکتور گرفته که شده از کا فاکتور بگیم جمله اول کا باقی میمونه، جمله دوم هم
یک باقی مون. اینم نمیخواد 6 دوم به اضافه حالا خود عبارت که هست 3 تا کا به اضافه 1. حالا از 2 اگر مخرج مشترک بگیریم میشه 3 کا ضرب در کا به اضافه 1 به اضافه 6 تا کا به اضافه 1. دوباره همون فاکتوره دیگه، کا به اضافه 1 اینجا هست، کا به اضافه 1 اینجا هم مجدد هستش. پس از یه دونه کا به اضافه 1 فاکتور بگیریم بشه جمله اول 3 کا، جمله دوم هم 6 باقی میمونه. اینجا هم که از یه 3 فاکتور بگیریم دقیقا میرسه به همین طرف دوم. پس دقیقا مثل مثال قبلی طرف اول رو برداشتیم ساده کردیم با استفاده از فرض استقرا تا رسیدیم به طرف دوم. از طرف اول به طرف دوم رسیدیم، پس میگیم حکم استقرا برقرار. وقتی هم که این 3 تا مرحله رو رفتیم خب میگیم پس اون خاصیتی که داشتیم کلا برقرار هستش. یکی مثل حالا اونایی که مثلا حضور ذهن دارم آقای سیفی مثلا هستش اثبات برای این اثبات مثلا مجموع آی 2 هستش، مجموع آی به توان 2. این مجموع آی بود، آی از 0 تا n که مجموع آی به توان 2 اگر اشتباه نکنم و درست خاطرم مونده باشه برابر هستش با n ضرب در n به اضافه 1 ضرب در 2 تا n به اضافه 1 اگر درست یادم مونده باشه 2 تا n به اضافه 1 تقسیم بر 6. این یکی هستش. یا مرحله بعدی مجموع آی به توان 3 هستش، مجموع آی به توان 3 هستش، آی از 0 تا n که این هم برابر هستش با این همون مجموع آی به توان 1 یعنی به توان 2 باید برسه، یعنی همون n در n به اضافه 1 n در n به اضافه 1 دومی که داریم اینا همشون به توان 2. این میشه n2 در n به اضافه 1 به توان 2 4. این هم میشه آی به توان 3. اینا مشابه همین حالات هستن. حالا اینا رو حضور ذهن دارم که مشابه همین استقرار ریاضی ثابت میشه. آره دیگه همین ها میاد امتحان. آخه این 10 دقیقه صبر کن ببینیم چی پیش میاد اصلا آقای سفریان. بذار ببینیم امتحان حضوری واقعا خواهد بود نخواهد بود. یا این سری رو این برابری رو گفته ثابت بکنید به ازای n عضو n. خب باز دوباره وقتی گفته n عضو n مجموعه اعداد طبیعی 1 هست 2 هست 3 هست تا الی آخر که شروع از 1. پس p 1 با ازای n برابر 1 باید ثابت کنیم. جایگذاری میکنیم. اگر n بشه 1 طرف اول این n بشه 1 فقط همون میشه 1 به توان 3. طرف دوم چی میشه؟ اگر n 1 2 تا n همون میشه 1 به توان 2. 1 به توان 3 آیا برابر با 1 به توان 2 هست؟ آره 1 به توان 3 با این برابره. پس این اثبات میشه. مرحله بعدی آخه این 10 دقیقه صبر کن ببینیم چی پیش میاد اصلا آقای سفریان. بذار ببینیم امتحان حضوری واقعا خواهد بود نخواهد بود.
یا این سری رو، این برابری رو گفته ثابت بکنید به ازای n عضو n. خب باز دوباره وقتی گفته n عضو n مجموعه اعداد طبیعی 1 هست، 2 هست، 3 هست تا الی آخر که شروع از 1. پس p 1 با ازای n برابر 1 باید ثابت کنیم. جایگذاری میکنیم. اگر n بشه 1 طرف اول این n بشه 1 فقط همون میشه 1 به توان 3. طرف دوم چی میشه؟ اگر n 1 2 تا n همون میشه 1 به توان 2. 1 به توان 3 آیا برابر با 1 به توان 2 هست؟ آره 1 به توان 3 با این برابر. پس این اثبات میشه. مرحله بعدی حکم رو به ازای فرض میکنیم این عبارت به ازای کا برقراره. به ازای انها بنویسیم کا، به ازای انها بنویسیم کا و این برقرار هست، نیاز به اثبات هم ندارد، این برقرار. مرحله بعدی به ازای کا به اضافه 1 به جای انها کا به اضافه 1 به جای انها کا به اضافه 1 بنویسیم. حالا این رو ما باید ثابت بکنیم. فقط این اومده جملات قبلی رو هم نوشته دیگه. 1 2 مثلا میاد تا کامنهای 1 به توان 3، مثلا جمله قبلش هست کامنهای 1 به توان 3، بعد کا به توان 3 و بعد کا به اضافه 1 به توان 3. اینجا مثلا هست 1 2 3 همینطوری میاد تا کامنهای 1 کا و کا به اضافه 1 همشون به توان 2. که حالا این دفعه برخلاف اون دوتا مثال قبلی میخوایم از طرف دوم برسیم به طرف اول. کاری که میکنیم طرف دوم رو انتخاب میکنیم، میخوایم برسیم به طرف اول. در طرف دوم این مجموعه کا جمله رو یه جمله در نظر میگیریم چون از قبل داریم این رو، و جمله بعدی جمله کا به اضافه 1 رو هم یه عبارت در نظر میگیریم. این دقیقا داخل پرانتز یه همچه حالتی میشه آ به اضافه ب کلش به توان 2 میرسه. یه همچه حالتیه. این آ همین پرانتزه، این ب هم کا به اضافه 1. الان این یک اتحاد دقیقا آقای سیفی، اتحاد اوله دیگه. میشه اولی به توان 2، 2 برابر اولی در دومی به اضافه دومی به توان 2. خب چرا این کار رو کردیم؟ چون میخواهیم تک به تک این جملات رو ساده بکنیم. جمله اول 1 به اضافه 2 تا کا به توان 2، دقیقا همینه دیگه. 1 به اضافه 2 به اضافه 3 تا کا به توان 2. خب این رو مقدارش رو میدونیم، همون هستش 1 به توان 3 2 به توان 3 تا کا به توان 3. پس میام این رو به جای گذاری میکنم. این اومده به جای این عبارت از فرض استفاده کرده و این عبارت رو جایگذار کرده. این جمله اول. جمله دوم هستش 2 ضرب در 1 2 3 تا ما همون مجموعه کا جمله است دیگه، همون سیگماییه که به عنوان مثال اول ثابت کردیم هست کا در کا به اضافه 1 دوم. پس به ازای این مجموعه کا جمله هم می نویسیم کا در کا به اضافه 1 دوم. این کا به ضرب در کا به اضافه 1 رو بنویسیم، کا به اضافه 1 به توان 2 رو هم دوباره بنویسیم. حالا اگر این ضرب رو اینجا انجام بدیم این 2 با این 2 ساده میشه و این کا به اضافه 1 با این کا به اضافه 1 ضرب بشه میشه کا به اضافه 1 به توان 2. الان این دقیقاً کا به اضافه 1 به توان 2 اینجا هست، اینجا هم دوباره هست، تو هر دو تا جمله هست. پس از یکی از اینها فاکتور میگیریم، از کا به اضافه 1 به توان 2. جمله اول کا میمونه، جمله دوم هم 1 میمونه. حالا کا به اضافه 1 به توان 2 ضرب در کا به اضافه 1 میشه کا به اضافه 1 به توان 3. با اینا کاری نداریم، با اینا دیگه همینطوری تکرار میشه کا به اضافه 1 به توان 3. این 1 به توان 3 2 به توان 3 تا کا به توان 3 به اضافه کا به اضافه 1 به توان 3 همون طرف اول هستش. این دفعه برخلاف اون قبلی ها ما اومدیم طرف دوم رو برداشتیم، از طرف دوم اومدیم رسیدیم به طرف اول. پس این دفعه این طرف دوم رو برداشتیم نوشتیم، اینجا رسیدیم از طرف دوم به طرف اول. پس میگیم که این تساوی در حقیقت برقراره و حکم استقرا
ثابت می شود. فاکتور گرفتن هم که دچار اشتباه نشید یه وقتا. این مثلا مثل این میمونه که بگید کا ضرب در x به توان 2 به اضافه دوباره x به توان 2. خب x به توان 2 تکرار شده دیگه. از یه دونه x به توان 2 من اگه فاکتور بگیرم جمله اول کا باقی میمونه، جمله دوم 1 باقی میمونه. دقیقا مثل همین مونه، یه فاکتورگیری ساده هستش. محاسبه خاصی صورت نمیگیره، فقط همون مراحل هستش که باید پشت سر هم طی بشه. آره دیگه، اینا مثال های ساده مربوط به این استقراء ریاضی هستن. ساده هستش. محاسبه خاصی صورت نمیگیره. فاکتور گرفتن هم که دچار اشتباه نشید یه وقتا. این مثلا مثل این میمونه که بگید کا ضرب در x به توان 2 به اضافه دوباره x به توان 2. خب x به توان 2 تکرار شده دیگه. از یه دونه x به توان 2 من اگه فاکتور بگیرم جمله اول کا باقی میمونه، جمله دوم 1 باقی میمونه. دقیقا مثل همین مونه، یه فاکتورگیری ساده هستش. محاسبه خاصی صورت نمیگیره، فقط همون مراحل هستش که باید پشت سر هم طی بشه. آره دیگه، اینا مثال های ساده مربوط به این استقراء ریاضی هستن. خب باز کدوم قسمتش مشکل دارید؟ کدوم قسمت گنگ سوال دارید بگید تا من توضیح بدم. پس این جمله دقیقا فرض استقرا هست، پیکا هست، میاریم جایگذاری میکنیم. اینا فقط جایگذاری فرض استقرا هست. این جمله هم مجموعه کاتا سری هستش که میشه کا در کا به اضافه 1 دوم. میاریم این رو هم از اینجا جایگذاری میکنیم و خب الان این ضرب رو اگه انجام بدم این دو با این دو ساده میشه. یه کا به اضافه 1 اینجا هست، یکی هم اینجا هستش که خب از اینجا اومده. این دوتا کا به اضافه 1 که میشه کا به اضافه 1 به توان 2 و فقط هیچی، یه فاکتور گرفتم x2 ضرب در x میشه x به توان 3. توان 3 این دوتا ضرب در هم میشه دیگه. کا به اضافه 1 به توان 2 ضرب در کا به اضافه، مثل این میمونه. مثلا بگید x به توان 2 ضرب در x میشه همون x به توان 3 دیگه، x به توان 3. این هم همینه، کا به اضافه 1 به توان 2 ضرب در کا به اضافه 1 میشه کا به اضافه 1 به توان 3. خب حتما هم مثل مثال‌های قبلی تنها کاربرد استقراء ریاضی اثبات یک ویژگی برای کا جمله حالا یا ان جمله نیست. میتونه به این فرم هم باشه که ثابت کنید که به ازای n عضو n خب دوباره اعداد طبیعی شروع از یکه. این عدد بر 7 بخش پذیره. اولا که خب چه عددی بر 7 بخش پذیره؟ مثلا در ساده تری میگیم 14 بر 7 بخش پذیره. چرا که 14 برابر هستش با 7 14 برابر هستش با 7 ضرب در مثلا عدد 2.
یا مثلا 21 بر 7 بخش پذیره چون که برابر هستش با 7 ضرب در عدد 3. به همین شکل اگه ادامه بدیم یا بگیم آره تقسیم هم میتونیم بگیم. به همین شکل چون میخوایم اثبات رو به این فرم بگیم، به همین شکل مثلا ادامه بدیم. این 35 باز دوباره میگیم بخش پذیر بر 7. چرا؟ چون برابر هستش با 7 ضرب در 5. یا بگیم 7 ضرب در یه دونه مثلا m که این m عضو مجموعه اعداد صحیح. خلاصه این که اعداد بخش پذیر بر 7 هستن به شرطی که برابر باشن با 7 ضرب در حالا یه عددی عضو مجموعه اعداد صحیح دیگه، اعشاری نباشه. اگر این عددی که ما داریم 14 21 35 یا هر عددی که به ما داده برابر باشه با 7 ضرب در یه عدد صحیح، 7 ضرب در حالا مثلا 5 3 2، میگیم این عدد بر 7 بخش پذیر هستش. پس با این حساب اینکه گفته این عددی که اینجا نوشته بر 7 بخش پذیره، باید ثابت بکنیم که این عدد ما یعنی 2 به توان n به اضافه 2 به اضافه 3 به توان 2n به اضافه 1. این عدد اگه بخواد به 7 بخش پذیر باشه برابر هستش با 7 ضرب در چی؟ ضرب در یه عبارتی که این عبارت من عضو مجموعه اعداد صحیح باشه، یعنی اعشاری نداشته باشه. مثلا برابر باشه 7 ضرب در m، این m که یک عدد صحیح باشه. اگر این رو ثابت بکنم در حقیقت همون مسئله من میشه. خب میخوام با استقرای ریاضی ثابت کنم. پایه استقرا از 1 شروع میشه چون n عضو 1. باید ثابت کنم اگه n 1 باشه این عدد بر 7 بخش پذیره. به جای این دوتا n ها 1 گذاشته، حاصل شده 35. 35 هست 7 ضرب در 5 که این 5 همون اون عدد عضو ضدیه که دنبالشیم دیگه. میگه پس این هیچی دیگه، بخش پذیر بر 7 هستش. کا به فرض استقرا میگیم که این عدد به ازای n برابر کا بر 7 بخش پذیره. به جای n ها کا بنویسید، بشه 2 به توان کا به اضافه 2 به اضافه 3 تا 3 به توان 2 کا به اضافه 1 بر 7 بخش پذیره. یعنی چی بر 7 بخش پذیره؟ یعنی برابر هستش با 7 ضرب در یه دونه حالا مثلا امی انی کایی هر چی که میخواید اسمش رو بذارید. خلاصه این که این عدد امی که الان اینجا نوشتیم صحیح، عضو اعشاری نداره. این رو فرض میکنیم به عنوان فرض استقرا. حکم استقرا به ازای کا به اضافه 1 باید ثابت کنیم دیگه. به جای کاها باید بنویسیم کا به اضافه 1. یعنی اینجا بیاید به جای این n ها 2 تا n داریم، به جای هر دوشون نوشتیم کا به اضافه 1 بر 7 بخش پذیره. یعنی برابر است با 7 ضرب در حالا مثلا یه دونه p q r هر چی اسمش رو میذارید. فقط مهم اینه که اعشاری نباشه. خب این رو ساده کرده، کا به اضافه 1 به اضافه 2 میشه 3، اینجا هم ضرب کرده میشه 2 کا به اضافه 3. اینو چطوری اثبات میکنیم؟ ما فرض استقرار رو بنویسیم، پی کایی که اینجا درست هست رو بنویسیم. یکی از این دوتا عبارت رو از این ساده کنیم، حساب کنیم. مثلا این اومده گفته این 2 به توان کا به اضافه 2 به اضافه فلان، این رو ببره طرف دوم میشه منهای 3 به توان 2 کا به اضافه 1. میخوام از این استفاده کنیم. برای اینکه بتونیم استفاده کنیم این حکم استقرار رو بنویسیم، این 2 به توان کا به اضافه 2 رو اینجا تولید کنیم. این توان کا به اضافه 3 هست، این کا به اضافه 2. اینجا یک واحد اضافه داره، اون یه دونه واحد اضافه رو جدا می نویسیم. این هم همینطور توان 3 2 کا به اضافه 1، اینجا توان 3 2 کا به اضافه 3. اینجا دو واحد بیشتره، این 1 این 3، دو واحد بیشتر، اون دو واحد بیشتر رو اینجا می نویسیم. چرا این کار رو می کنیم؟ چون میخوایم در مرحله بعدی دقیقاً از مرحله قبل جایگذاری انجام بدیم. به جای 2 به توان کا به اضافه 2 این عبارت رو جایگذاری کنیم، چون برابره به جاش بنویسیم 7 m منهای 3 به توان 2 کا به اضافه 1. حالا این
دوتا چون تکرار شدن در مرحله بعدی میتونیم ازشون فاکتور بگیریم. اول این دو رو ضرب بکنیم، 2 ضرب در 7 14 منهای 2 ضرب در این عبارت. الان دیگه میتونیم از این عبارت 3 به توان 2k به اضافه 1 چون تکرار شده تو این دوتا جمله فاکتور بگیریم. خب فاکتور که بگیریم 9 منهای 2 هم که میشه 7، از یه دونه 7 حالا دوباره فاکتور میگیریم، میشه 7 ضرب در 2m به اضافه 3 به توان 2k به اضافه. این 2m به اضافه 3 به توان 2k به اضافه 1 یه عدد صحیحه، اعشاری نیست. چرا؟ اولا که این m از اینجا میدونیم که صحیحه، پس 2m یه عدد صحیحه، اعشاری نیست. اینجا هم که 3 به توان هر عدد صحیحی برسه 2k به اضافه 1 صحیحه دیگه. 3 به توان هر عدد صحیحی برسه دوباره اعشاری نمیشه، صحیحه. پس کل این عبارت عضو مجموعه اعداد صحیح. این همون nیه که ما دنبالشیم. 7 ضرب در یه دونه عدد صحیح شده، یعنی اینکه این عبارت برابر هستش با همون 7 ضرب در یه عدد صحیح، همونی که ما از همون اول هم دنبالش بودیم. پس ثابت کردیم که این 2 به توان k به اضافه 3 به اضافه 3 به توان 2k به اضافه 3 بر 7 بخش پذیره، یا بگیم که حکم استقرا به این طریق ثابت شد. خب حالا بگید کدوم مرحله براتون سوال بود تا من باز توضیح بدم این مرحله. فرقی نمیکنه توی پیکا، حالا جا نیست، میتونستیم اینجا مثلا 3 به توان 2k به اضافه 1 رو حساب کنیم. برعکس میخوام بنویسم، بگم 3 به توان 2k به اضافه 1 برابر میشه با، حالا این دفعه این 2 به توان k به اضافه 1 رو میبرم طرف دوم، مینویسم برابر میشه با 7m منهای 2 به توان 2k به اضافه 2k به اضافه 1. خب بعد میام توی این مرحله توی این عبارت دوم این دفعه به جای این 3 به توان 2k به اضافه 1 این رو جایگذاری میکنم، یعنی عبارت میشه این تساوی که اینجا هست به این شکل نوشته میشه 2 به توان 1 ضرب در 2 به توان k به اضافه 2. اینطوری باید این چون توان ها میخوایم یکی باشه، توان این 2k به اضافه 1 که اینجا هست 2 به توان k، این بره طرف دوم میشه k به اضافه 2 دیگه، k به اضافه 2. این به این فرم در میاد. این پاک کنم این رو. خب الان درست شد دیگه. این 2 به توان k به اضافه 2 میره طرف دوم، که منهای 2 به توان k به اضافه 2. خب حالا جاگذاری بکنم این رو در این عبارت، میشه 2 ضرب در 2 به توان k به اضافه 2 به اضافه 3 به توان 2 یا همون 9 ضرب در، به جای 3 به توان 2 به اضافه 1 اون عبارت رو جاگذاری میکنم، یعنی می نویسم 7m منهای 2 به توان k به اضافه 2 منهای 2 به توان k به اضافه 2 میشه. میتونیم به این فرم بنویسیم. حالا این دفعه بعد اینکه این 9 رو ضرب کردیم، 9 رو ضرب در 7 و 9 رو ضرب در این عبارت کردیم، توی دوتا جمله از 2 به توان k به اضافه 2 که تکرار شده باید فاکتور بگیریم. این دفعه فاکتور از این، حالا ما چون اینجا مثلا 3 مونده بود، از 3 به توان 2k به اضافه 1 فاکتور گرفتیم. فرقی نمیکنه هر کدوم که جاگذاری کنیم در نهایت به این عبارت باید برسید. 7 ضرب در یک عبارت صحیح. حالا اون عبارت صحیح هر چی که هست، مهم اینه که فقط اعشار نداشته باشد، صحیح باشد.
خب بچه کجا سوال هست مشکل هست بگید تا من توضیح بدم. خب به اضافه یک رو دیگه کل این عبارت رو جاگذاری میکنم، یعنی 100 باز دوباره این مثال هم همینه دیگه، گفته این عدد بر 133 بخش پذیره، یعنی باید ثابت کنیم این عدد برابر هستش با 133 ضرب در یه دونه حالا عبارتی. این عبارت هر چی که میخواد باشه، مهم اینه که فقط اون عبارت عضو زد باشه دیگه، اعشار نداشته باشه. پی یک رو نوشته، به جای انها یک گذاشته. خب عددی که به دست اومده این هست 133 ضرب در 23. این 23 همون عضو زدیه که دنبالشیم دیگه، یعنی اعشار نداره. میگه پس 133 ام بخش پذیر بر 133. به ازای کار نوشته، میگه خب این برقراره، با این کاری ندارم. بعد اومده به جای این دوتا انها نوشته کا به اضافه یک، گفته این برابر با مثلا 133 ضرب در یه عدد صحیحه، حالا اسمش رو هرچی میزنه. دقیقا مثل قبلی پی کا به اضافه یک رو نوشته، اینجا مثلا 11 به توان کا به اضافه 2 رو حساب کرد. حالا توانها رو یکی کنیم، این کا به اضافه 2 این کا به اضافه 3، این یک واحد اضافه داره، اون یک واحد اضافه رو جدا می نویسه. این دو کا به اضافه 1 این هم به اضافه 3، این دو واحد اضافه داره، اون دو واحد اضافه رو دوباره جدا می نویسی که با هم یکی بشه. بعد میاد به جای 11 به توان کا به اضافه 2 این عبارت یک رو که از فرض استقرا بود عیناً اینجا جایگذاری میکنه. بعد که ضرب کرد از این عبارت، چون توانها رو یکی کردیم، میاد از 12 به توان 2 کا به اضافه 1 فاکتور میگیره و خب نتیجه این میشه که کل عبارت میشه 133 ضرب در 11 ام منهای 12 به توان 2 کا به اضافه. خب 11 ام حتما یه عدد صحیح اعشار نداره، چرا که ما اصلا فرض کردیم اینجا ام عضو زده دیگه، ام عضو زده، پس این کلا صحیحه. 12 هم که به توان یه عدد صحیح برسه صحیحه، حاصل جمع اینها، حاصل تفریق اینها حتما عضو یه عدد صحیح هستش، یعنی همونی که ما میخواستیم 133 ضرب در یه عدد صحیح، 133 ضرب در یه عدد صحیح. پس میگیم که کا به اضافه یکم بر این 133 بخش پذیر هستش، هر سه تا مرحله برقراره، پس همه اعداد به این اینها حاصل تفریق اینها حتما عضو یه عدد صحیح هستش، یعنی همونی که ما میخواستیم 133 ضرب در یه عدد صحیح، 133 ضرب در یه عدد صحیح. پس میگیم که کا به اضافه یکم بر این 133 بخش پذیر هستش، هر سه تا مرحله برقراره، پس همه اعداد به این
خب سوال هست، مشکل هست، اصلا میره میاد. این نمیدونم چرا سامانم امروز اینطوری شده. پس این هم باز دوباره فرقی نمیکنه حالا به این فرم نوشته. ما از روی پیکا، یعنی از روی این عبارت میتونستیم بنویسیم که ما 12 کا به اضافه 1 رو میتونستیم حساب کنیم. بگیم 12 به توان 2 کا به اضافه 1 برابر هستش با به اضافه 1 برابر هستش با اون 133 m، اون 133 ضرب در ام صحیح منهای 11 به توان کا به اضافه 2، 11 به توان کا به اضافه 2. حالا بیایم تو این عبارت جایگذاری بکنیم. جایگذاری که بکنم، خب عبارت اول خودش 11 ضرب در 11 به توان کا به اضافه 2 به اضافه 12 به توان 2 رو هم می نویسم، ضرب در 12 به توان 2 کا به اضافه 1 رو دیگه کل این عبارت رو جایگذاری می کنم، یعنی 133 تا m منهای 11 به توان کا به اضافه 2 رو جایگذاری می کنم. خب الان این رو اگر ادامه بدیم، این 12 به توان 2 رو ضرب بکنیم. بعد از ضرب کردن دو تا جمله داریم که این دفعه این دو تا جمله شامل 11 به توان کا به اضافه 2 خواهد بود. یعنی از این 11 به توان کا به اضافه 2 باید فاکتور بگیرید، کاری که مثلا این در اینجا ما با 12 به توان فلان انجام میدادیم، چون توی دو تا جمله تکرار میشد. اینجا به این فرم 11 تکرار میشه، از این باید فاکتور بگیرید و دوباره در نهایت باید برسید به 133 ضرب در یک پرانتزی، 133 ضرب در یک پرانتزی که داخل پرانتز این دفعه همون 11 به توان کا به اضافه 2 هم هست که یه عدد صحیحه و همه اینها داخل پرانتز رو باید بگید بر اساس عضو زده، پس مشکلی پیش نمیاد. پس خلاصه این که یکی رو از فرض استقرا حساب کنید، در بعدی جایگزین کنید. این هم فرم دومی که از این بخش سوال طرح میشه معمولا. خب کدوم قسمت سوال مشکل هست باز بگید تا من توضیح بدم. سوالی نیست بچه ها؟ مشکلی نیست؟